تا اینجا ما آرماتور بندی کل سقف تیرچه رو انجام دادیم. منتها باز یک سری قطعات فولادی نیازه که ما توی سقف قرار بدیم که بعدها کارمون راحت تر باشه. اول قطعه فولادی که نیازه صفات یا پلیت های آسانسور هستن. توی قسمت اومده ابعاد چال آسانسور توی طبقات یا توی همون سقفمون نشون داده. توی کنج‌ها باید بیایم یک سری پلت قرار بدیم که بعداً سازه آسانسور یعنی اون نبشیا بیان به این پلیت ها جوش بشن. مشخصات این پلیت رو اینجا برامون نوشته پلیت با ابعاد 20 در 20 و ضخامت 1 سانتی متر. البته برای پلیت هایی که میخوایم از دو سم جوشکاریشو انجام بدیم، پلیت هایی با ضخامت 8 سانتی متر کفایت میکنه. منتها اینجا توی نقشه 1 سانتی متر داده و ما هم از همین صفحه یا از همین پلیت استفاده میکنیم. برای شاخک‌هاش گفته 20 سانتی متر طول عمودی و 15 سانتی متر هم به صورت قلاب 90 خمش کنیم. دو عدد فی 20 یعنی دو تا قلاب با میلیگر 20 به این صفحه جوشکاری میشن. این صفات میان توی کنج‌های تیر ما قرار میگیره برای اینکه بعدها شاسی آسانسور بهش جوشکاری بشه. این صفات رو هم میتونیم توی تیر به صورت خوابیده قرار بدیم، یعنی صفحه این پلیت به سمت چال آسانسور باشه، یا اینکه به صورت عمودی قرار بدیم صفحه پلیت به سمت بالا باشه. در هر دو صورت شاسی آسانسور میتونه اجرا بشه، ولی معمولا افرادی که میان شاسی آسانسور رو جوشکاری کنن حالت دوم بیشتر میپسندن، یعنی صفحه پلیت روی بالا باشه. یه نکته که خیلی باید بهش توجه کنید، آرماتورهای ستون در طبقه آخر. اگه شما به پشت بوم رسیدین یعنی در طبقه آخر هستین، آرماتورهای ستونتون همگی باید خم بشن و روی سقف قرار بگیرن. هیچ آرماتور ستونی نباید آزاد باشه و بتون ریزی شما انجام بدین. معمولا هم آرماتورهای ستون روی سقف خم میشن، این از قبل این خم انجام نمیشه. منتها بهتره برای ستونهای دور تا دور یعنی ستونهای پیرامونی شما این آرماتورها رو خم نکنید و ستونها رو تا ارتفاع 1.35 ادامه بدین. دلیلش چیه؟ تو ضوابط قبلی ارتفاع جانپناه رو 80 میگرفتن، اما در حال حاضر آتش نشانی ارتفاع جانپناه رو 1.20 متر براش قابل قبوله. یعنی اگه ارتفاع جانپناه شما کمتر از 1.20 متر باشه، آتش نشانی مورد قبول نمیکنه و تایید نمیکنه ساختمان شما رو. توی ویرایش 4 استاندار 2800 پیوست ششم بند 146 در مورد جانپناه اینجا ذکر میکنه، میگه با توجه به ضوابط سازمان آتش‌نشانی حداقل ارتفاع جانپناه 1.20 متر توصیه میشه. در این حالت مناسب است که ستونهای پیرامونی بام تا ارتفاع 1.35 متر بر روی بام ادامه پیدا کنند. این ارتفاع برای مهار لرزه جانپناه می باشد. یعنی به شما میگه ستونهای پیرامونتون تا ارتفاع 1.35 بیار و بعد اینا رو قالب بندی کن، به تونشون انجام بده که وقتی دیوار جانپناه رو اجرا میکنی این ستونها به عنوان یک کنترل کننده مهار لرزه جانپناه باشه، یعنی بتونه جانپناه شما رو بگیره و موقع زلزله ریزش نکنه، چون ارتفاعش هم بیشتر شده. چرا میگه 1.35 متر؟ چون معمولا روی پشت بام 15 سانتی متر برای کفسازی در نظر گرفته میشه برای شیب بندی و 1.20 متر سانتی هم که ضوابط آتش نشانیه. پس 1.20 متر با 15 میشه 1.35 متر. یعنی شما الان به صورت سازی ستونهاتون رو 1.35 متر اجرا میکنید در انتها و بعد هم دیوار جانپناهتون 1.35 متر اجرا میشه، بعدش 15 سانتی متر کفسازی و شیب بندی میشه روی پشت بام، نهایتا 1.20 متر مفیدش برای شما باقی میمونه و سازمان آتش‌نشانی اون مورد رو تایید میکنه. اگه در جایی مثل این عکسه که به صورت طره اجرا شده یعنی سقف بالکنه و ستون پیرامونی نداریم، میتونید میلگردهایی رو به صورت یک سرخم آماده کنید و این قسمت آداش باشه 1.35 متر و با فاصله اینا رو توی سقف قرار بدیم که وقتی میخوایم دیوار جانپناه رو اجرا کنیم این میلگردها درون دیوارها قرار بگیرن و دیوار رو به لحاظ سازی بتونن مهار کنن. چون دیوار جانپناه اگه آزاد باشه هیچ گونه مهار سازی نداشته باشه، موقع زلزله حتما ریزش خواهند کرد. همچنین اگه نمای شما نمایی هست که نیاز به شاسی کشی وجود داره، میتونید همین الان توی سقف مانند همین عکسه یک سری صفحه هایی رو قرار بدین که بعداً وقتی قالب رو باز میکنید صفحه نمایان میشه و اون شاسی فلزی نمای شما بتونه به این صفحه جوشکاری بشه. چون اگه صفحه رو نذارید بعداً باید رول بولت انجام بدین که سوراخ کاری و رول بولت اون هزینه‌های خیلی بیشتری برای شما داره و به لحاظ سازی هم رول بولت مقاومتش مثل صفحه نمیمونه.
پس حتما این نکته جانفنا رو رعایت کنید که بعدا موقع پایان کار به مشکل بر نخورید. همونطوری که توی بخش قالب‌بندی ستون‌ها و دیواربرشی دیدین، ما یک سری قلاب‌های از قبل توی بتون سقف گذاشته بودیم که میتونستیم جک‌ها رو یا سیم‌های مهار ستون‌ها رو با اون قلاب‌ها مهار کنیم. شما الان که می‌خواید سقف رو اجرا کنید، همین الان میتونید اون قلاب‌ها یا اون آرماتورهای مورد نیازتون رو در اطراف ستون و دیواربرشی قرار بدید. همچنین برای اینکه بتونیم بالابر رو بعداً مهار کنیم، برای بالابر هم میتونیم قلاب‌ها یا سیم‌هایی رو به صورت برعکس قرار بدیم که بعداً بتونیم بالابرمون رو اونجا مهار کنیم. مهار کردن بالابر هم توی تصویر می‌بینید. برای بتون‌ریزی سقف خرپشت هم باید حتما یادتون باشه در وسط اون جایی که میخواد آسانسور نصب بشه روی سقف یه قلاب باید نصب کنید که بعداً بتونم موتور آسانسور رو با کمک این قلاب بکشم بالا. پس یادتون باشه موقع بتون‌ریزی سقف خرپشته این قلاب رو حتما جایگذاری کنید. بعد از اینکه تمام بخش‌های سقف آماده شد و تکمیل شد، بتون‌ریزی اون شروع میشه. بتون‌ریزی رو حتما باید یک نقطه شروع کنید و به صورت ممتد ادامه پیدا کنه. اینجوری نباشه که یه تیک اینجا بریزید و بعد بیاید مثلا در جای دیگه بتون‌ریزی رو انجام بدید. و به صورت ممتد و ادامه دار از جای شروع بشه و تا راه پله ختم بشه. یعنی جایی که شما می‌خواید دیگه از سقف بیاین پایین. بنابراین راه پله همیشه آخرین نقطه‌ایه که ما بتون‌ریزی رو انجام میدیم. ضخامت بتون روی سقف‌های تیرچه معمولا 5 سانتی متره. این ضخامت در هیچ جای سقف نباید کمتر بشه. حتما این موضوع رو چک کنید چون بسیار روی مقاومت سقف تأثیر داره. تمام تیرچه‌ها، تمام تیرها باید کاملا از بتون پر بشن. پس با ویبره کاملا مطمئن بشین که این تیرچه‌ها و تیرها کاملا بتونشون پر شده و متراکم شده. ارتفاع دکلی که داره بتون ریزی رو انجام میده دیگه از 1.5 متر بیشتر نباشه، چون اگه این ارتفاع خیلی زیاد باشه موقعی که داره پمپ میکنه به دلیل این فشار دکل بتونی که اینجا میریزه پخش میشه و دونه برنیش از همدیگه جدا میشه. پس سعی کنید این ارتفاع دیگه بیشتر از 1.5 متر نباشه.